سلام، خوش اومدید به یه ولاگ دیگر. اول صبح تو این چند وقت اخیری که کم ویدیو ولاگ نداشتم یه سری ویدیو گرفتم که همشون باید بذارم رو هم دیگه که ویدیو کامل بشه و براتون پخشش کنم. این ویدیوهایی که گرفتم در ادامه این ویدیو میبینید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموشتون نشه و هر سوالی دارید توی کامنت ازم بپرسید که توی ویدیو سوال و جواب بهشون جواب بدم. هر سوالی که دوست دارید. این چرا بازه؟ بعد حالا نمیدونم که چه ویدیوهایی هست چیکار کردم. میدونم که یه سری ویدیوی ترامیسو درست کردن هم هست که اونم قرار توی این ویدیو باشه و یه سری بیرون میرونه، یه سری توی دانشگاهه. منم اینجا دارم یه نرم افزار دانلود میکنم که برای ویندوز 10 نمیدونم که روی ویندوز 11 میتونم اجراش کنم یا نه، ولی خب قراره تلاشم بکنم. یه سری هم تکلیف و اینا هست که اینا رو قراره امروز انجام بدم و فردا دانشگاه، یک شنبه دانشگاه. ورودی‌های جدیدم اومدن به شلوغ میشه دانشگاه. الان ظهر و خیلی گشنمه. ظهر نی، بعد از ظهر ساعت 4 که گفتم که کره بادوم زمینی با از این سوسا خیلی حال میده. امروز میخوایم از این تیرامیسو درست کنیم. اینا اینجور چیدیم اینجا. این پودر اینو باز کردیم ریختیم توی این هم بیسکویتاشه. یکنن شیرم میریزیم دوباره توی این پودره رو با شیر و این همزنه هم زدیم این شکلی شد. الان این بیسکویت ها رو میزنیم توی این قهوه. میچینیمشون اینجا توی ظرف. الان اینا رو زدیم تو این، همه رو چیدیم اینجا و حالا نوبت کرمش. اینجوری برمی‌داریم میزنیم روش، یه لایه از این میزنیم، بعد بقیه اونا رو میچینیم. الان این یاروش هم چیز کردیم، صاف کردیم روش این کرمشو. حالا میریم برای بعدی ها. این ردیف بعدیش هم اوکی شد دیگه. بقیه اینو هرچی مونده میذاریم روی این. الان اینو صاف کردیم دیگه تمومه. فقط موقع خوردن بر روش پودر کاکائویی قهوه علک کنیم و با اضافه هاش هم یه دونه بچه ترامیسو درست کردیم. با چای صاف کنیم اینجوری روش پودر کاکائو یا پودر قهوه اینجوری میزنیم که قشنگ میشه. یا هم که اصلش اینجوریه نمیدونم. کادر نیستم. های آها، باید نور خوب باشه ولی نیست. خب اینجا برنج داریم. هم برنج بذارم برای نهار. نمک، قشنگ نمک بروشید جونش. دوباره تو ای زهر مار.
دریوس تو ویدیو. عالیه. من اینجا. سلام. میگم میشه گوشی که برای خودش بخیسه.